سلام رفقا، توی این ویدیو میخوام با هم دیگه یه دونه استند دیواری درست کنیم. با من همراه باشید. خب قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو ازتون میخوام که لطفا کانال رو سابسکرایب کنین. باعث دلگرمی منه و باعث میشه که انگیزه بگیرم تا ویدیوهای بیشتری براتون پر کنم. ممنون ازتون. خب اینجا چی داریم؟ اینجا 4 تا تیکه چوب 4 تراش شده مرتب با طول 35 سانتی متر داریم و 8 تا تیکه 4 تراشینم و طول 12 سانتی متر. اول اینا رو من قسم می‌کنیم تا بقیه روند رو ببینیم. خب برای محکم‌تر شدن شلفمون هم من چند تا تیکه دیگه هم برش زدم که به وسط اینها بزنیم تا استحکام بیشتری داشته باشه. برای تیکه بالایی شلفمون هم نیاز به اضافه کردن این قطعه نیست، چون قرار نیست روش استندی قرار بگیره. خب ارتفاع استندمون 75 سانتی متره و من باید اینو تقسیم بر 3 کنم، چون یکی از پایه‌هامون که قرار نیست صفحه روش قرار بگیره و بالای و برای حفظ تعادل استندمونه. پس من باید تقسیم بر 3 کنم، هر 25 سانتی متر یک علامت بزنم. اول ابتدا و انتهای استند رو کامل فیکس میکنم و بعد قسمت های وسط رو چسب میزنم. بعد همش رو با هم دیگه صفر میکنیم. این باعث میشه که زمانی که یکی از پیچ‌ها رو صفر میکنیم چوب نچرخه. صفحه‌های وسط رو جا بزنیم.
کمک گرد چوب و چسب چوب یه بتونه درست میکنیم و جای سوراخ‌ها رو پر میکنیم. خب میذاریم خشک بشه و بعد یه دست استفاده کاری میکنیم و در نهایت رنگش میکنیم. خب رسیدیم به مراحل آخر کار. تقریبا میشه گفت اصلی ترین کاریه که یه نجار بعد از این که کارشو میسازه باید انجام بده و اونم پرداخت کاره. چون اگر خوب سنباله نخوره در نهایت رنگ خوبی روش نمیخوره و اون زحمتی که کشیدین خیلی دیده نمیشه. اما قبلش ازتون میخوام که کانال سابسکرایب کنین که منم این وسط انرژی بگیرم. بریم ادامهش. خب من بعد از اینکه با سنباده لرزون سنباده زدم، با دستم با سنباده 120 سنباده کاری کردم. الان نوبت میرسه به رنگ زدن. من چون میخوام کل استند مشکی مات باشه پس با اسپری رنگش میکنم، اما میخوام صفحه هاش تر چوب دیده بشه و اون تو قسمت صفحه ها رنگش رو بهتون نشون میدم. اسپری هم که استفاده میکنم برند واکو هست که جزء تقریبا بهترین برندهایی است که موجوده و واقعا رنگ خوبی رو تحویل میده. نیم ساعت یک ساعته بهش میدم تا رنگ خودش رو بگیره، بعد برش میگردونم و اون قسمت دیگه‌ش هم رنگ میزنم.